در کل وقتی که ما کاشیوه های احزاب در افغانستان دنبال میکنیم، ظاهرا وقتی که ما بخوایم احصایه بکنیم از گفتار مردم و به شکل سروی یا احصایه اگر از گفتار مردم چیزی بخوایم کسب بکنیم، حالا افراد میگن که ما زمانی که اسم احزاب رو میشنویم اونقدر خاطری خوش برای ما دست نمیده، بناهن یا بنابر همون گذشته هایی که از دهه‌های دور و سالهای پسین جنگ افغانستان در جریان گذار کشور از جنگ سرد داشتن. ولی حالا اونایی که در زمان جهاد و مقاومت، اونایی که یک زمانی در پالوی رهبرانشان در مقابل رژیم وقت می جنگیدن، حالا چرا به عنوان مخالفین سرسخت همون احزاب قد علم کردن؟ علت در چیست؟ ببینیم، حق مسلم ملت است که از احزاب دل سرد باشه. چرا در کشور ما جز حزب دموکراتیک خلق افغانستان که در وقتی دکتر صاحب نجیب به نام حزب وطن مسما گردید، خب یک بخشش هم میمانیم که بس در اونجا از داخل حزب اجنت برآمد که او را بدنام ساخت، ولی خوبترین یک حزب در جامعه بود. اونها به خاطر وطن میاندیشیدن، اونها به خود نمیاندیشیدن. از این لحاظ زمانی که از همون وقت آغاز شد، بعد از این جهادی های محترم آمدن تا اکنون سیر میکنیم که جز کشتار و دربدری از دست از این احزاب است، ملت حق به جانب است. به این خاطر ما متيقن هستم وقت ملت آرام میشه که احزاب سیاسی را خودشان بخیزد به پای خود. هر حزب سیاسی را که نمیپذیرند خودشان را سنتا میکنن. چرا دنبال راه هستند؟ یگانه راه نجات کشور به قدرت رسیدن احزاب سیاسی است، به خاطر که احزاب سیاسی قدر خود داره. زمانی که به قدرت رسید سبا کابینه خود اعلان میکنه. ولی ما شما دیدیم که اگر محترم اشرف غنی به قدرت رسید یا کرزی، اینا قدر نداشت، اینا معامله کردن. این چوکی را به این داد، این چوکی را به این داد، این چوکی را به این داد. حتی میبینیم که حال هر چوکی سابق ما دیده بودیم که کشورها شاهی بودن، یعنی پدرش اگر کشته میشد یا فوت میکرد بچهش رئیس جمهور میشد. امروز در کشور ما چوکی ها شاهی شده. پدر رفت بچهش در کرسی میشینه، بیادر رفت بیادرش در کرسی میشینه. جای تاسف است. علت چیست؟ که حزب در قدرت نیست. اگر حزب در قدرت می بود، قدرش که شهید شد، عاجل قدر دیگه خود که او بالاتر از برادر، بالاتر از هم وجودش است تعیین میکرد. در این مورد اگر سابقه فعالیت شخصی خودتان را اگر بخوایم معلومات شخصی از خودتان بپرسم، که شما اگر اشتباه نکرده باشم در دهه‌های 60 و 70 بیشتر گرایش چپی داشتین و در یعنی در جناح پرچم بودین در رژیم های نور محمد ترکی، حفیظ الله امین، ببرک کارمل و دکتر نجیب. شما از اون عده اشخاصی بودین که تمام گزار اطلاعات و همچنان اتفاقات افغانستان را شاهد بودین به چشم سر. حالا با اون گرایش چپی که از اون زمان داشتین، آیا دیروزتان را تایید میکنین؟ ما با دیروز خود افتخار میکنیم و بزرگترین افتخار دیگه دارم که در دامن حزب دموکراتیک خلق افغانستان پرورش یافتم و بزرگ شدم. یکی خانواده است که تولد شدم ولی بزرگ در دامن حزب دموکراتیک شدم. بزرگترین افتخارم است، زیرا دست تربیه نشدم، قاتل تربیه نشدم، رهزن تربیه نشدم، فسادگر تربیه نشدم، یک وطن پرست واقعی تبدیل شدم. از این لحاظ متایید میکنم ورا بعض اشتباهات که وجود داشت نقد میکنم. حالا این نقطه‌ای که مخالفینشان داشتن و این نقطه‌ها را ظاهراً میخواین بزرگ نمایی بکنن و به یک شکل میخواین بزرگ از اون شکلی که هست بخواین نشان بدن، پاسخ شما برای از اونها چیست؟ اونا چون احزاب نیستن. احزاب سیاسی کینه با احزاب دیگه نداره. مخاطبینتون برای کدام احزاب است؟ اگر ما بگوییم که امروز شکر است به حزب تبدیل شدن، تنظیم‌های افغان و اشتگانه، اینا تنظیم‌ها بودن که اینا تا در پاکستان ایجاد شدن، در افغانستان یکشون ایجاد نشدن. ما او را حزب میگیم که در داخل کشور ایجاد شده باشه. حزبی که در خارج ایجاد شده باشه با دستور از اونا گام بردار، آیا حزب سیاسی است؟ ورکست نه. و به خاطر پلان‌های تطبیق پلان‌های از اونا گام می‌دارن. علت ایست که در جامعه ما یک مبارز، یک رهبر واقعی به میان نامد. کشورهای خارجی سر ما دیکته کرد. ما به یاد داریم حزب به طور مثال جمعیت، اتحاد،
حزب اسلامی در پاکستان ایجاد شدن، در زمان داوود خان ایجاد شدن، در 1352 ایجاد شدن. اینا به خاطر چه؟ در وقت رژیم دکتر صاحب نجیب نبود که اینا اگر باز بگویند که گویا علیه رژیم به ذهن از اونا که گویا کمونیستا بودن، نبودن. علتش چی بود؟ علتش چی بود که اونجا پاکستان به خاطر تطبیق خود کار گام گذاشتن، سپورتش کردن. جهاد از وقت آغاز شد علیه رژیم داوود خان، نه علیه رژیم به اصطلاح از اینا کمونیستی وقت. بله. شماری آقای صدیقی به این باور هستند که اصلاح سیاسی و افراطگرایی دینی که امروز در افغانستان تجربه میشه نتیجه همون کنش‌های افراطی و غیر قابل انکار رژیم کمونیستی است. آیا شما به این باور هستین یا خیر؟ ما اگر بگوییم که مبارزات در وقت آغاز شده بود و در این مبارزات حزب اسلامی هم هرزندام کرده بود و حزب دموکراتیک خلق افغانستان هم، و در وقت رژیم وقت بسیار قاطع کنترلگر بود، در اونجا رژیمی وقت یعنی داوود خان اونا زبان مشترک با امی حزب دموکراتیک خلق افغانستان یافت، مشترکاً کار میکردن حتی. بله. ولی افراطگراها را تقریبا 300 و چند نفر از اینا زندانی و اعدام شد که از اونجا باز حکمتیار صاحب فرار کرد، شهید تماشای مسعود فرار کردن، سیاف صاحب ربانی اینا فرار کردن که رفتن در اونجا دوباره تنظیم ها را ایجاد کردن. از این لحاظ حزب دموکراتیک خلق افغانستان از اوایل تا در زمان داوود خان تا سقوطشان به خاطر وطن میاندیشیدن، هیچ نوع علاقمندی به این نداشتن که جامعه ما با چنین مبدل. پس به نظر شما همون گونه که رژیم طالبان در دین افراط میکردن، رژیم کمونیستی به حمایت اتحاد جماهیر شوروی سابق در عملکرد خود از افراط کار نمی‌گرفت؟ آیا دید شما همین قسم است؟ ببینیم، پیشتر گفتم که ما انتقاد داریم که در اونجا یک بخش که حزب بدنام کرد که اکنون چون شهید شده میتونیم بگوییم شهید از حفظ الله امین احساساتی برخورد میکرد و او احساساتی ازی شد که امریکا وسیله او را ساخت. برژنسکی مشاور جیمی کارتر خود در کتاب خود نوشته میکنه. ما اگر رجوع کنیم به کتاب افغانستان در آتش نفت، واضح میگه که ما بودیم حفظ الله امین به قدرت رساندیم، ما بودیم پای روسا را کشانیدیم، ما بودیم که در اونجا ویتنام ثانی را از روسا در اینجا گرفتیم که روزانه خون روسها جاری باشه. واضح خودش افشا میکنه. از این لحاظ او یک فرد بود و 3 ماه حکومت کرد. رهبر خود که دستش میبوسید ترکی را بالش دمان کشتش. ولی حزب مطرح است. حزب دارای اندیشی بسیار قوی، نه تنها که احساساتی عمل میکرد، بسیار با حوصله‌مندی و بسیار با دیدگاه بسیار عالی پیش میرفت. اگر قرار باشه که 3 اشتباه عمده رژیم کمونیستی را بربشمریم و یا نام ببریم و توضیح بدیم، اون 3 اشتباه کدام اشتباه است؟ یک اشتباهی از اینایی بود که حفظ الله امین نباید در داخل حزب داخل میشد. چرا؟ اونمو بود که حزب بدنام شد، احساساتی عمل کرد و او اجنت CIA و دوم دیگهش در ای بود که در حزب ما کافر نبود. کمونیست یک تعریف دیگه است. چون جامعه معقب مانده است، کمونیست میگه والا یعنی که کافر است. او نیست. بله. کمونیست تعریفش است که یک جنبش روشنفکری سیاسی اقتصادی علمی است. اینا بر ضد مالکیت خصوصی هستند، ضد استثمار فرد از فرد هستند. ببینیم امیال در جامعه انسان ها طبقه کارگر استثمار میشه، مفاد دستمزد بازی کارگر در جیب سرمایه‌دار میره و خودش هم دهه شنوش خود است. از این لحاظ حزب تعریف دیگره داره. امیال در شهر میبینیم بلدینگ است، وزیر گدایی کرده و هم انسان از این سرزمین است، تولد این سرزمین است و او هم است. این چرا گدایگر است و او چرا بلدینگ داره؟ از این لحاظ کمونیست
تعریفی دیگه دارن. در جامعه ما چون در او وقت ایالات متحده امریکا به خاطر تطبیق پلانش که ولک کمونیستا در قدرت است ولک کافر هستند، نیست. تعریف دیگه چیز است. از این لحاظ اشتباه در این بود که حزب دموکراتیک خلق افغانستان در ماده 5 ماده اساسنامه ذکر شده بود که حزب دموکراتیک خلق افغانستان به دین مقدس اسلام احترام داره، مذاهب دیگه وجود نداشت. از این لحاظ کاش ذکر میشد که حزب دموکراتیک خلق افغانستان به دین مقدس اسلام ایمان، پیروان ادیان دیگه احترام داره. دو، سوم، علت و انگیزش ای بود که در داخل نظام خودخواهی ها وجود داشت. از سوی چه کسانی؟ از سوی القی رهبری، از سوی اینمی تعداد طرفداران حفیظالله امین، تعداد طرفدارای گفته بخشت میتونم که بخش پرچم، اتامی تنایی صاحب وزیر دفاع بود. چی باعث شد که اجنت گلبدین شود؟ چی باعث شد که تیاری وطن ببره؟ وزیر دفاع بود، عضو کمیته پیروی سیاسی بود. علت ای بود. پرابلمی که امروز در وطن ما میبینیم که ارگانها بین خود زبان مشترک نداره، در اون زمان وجود داشت. کارمند امنیت دولتی را اگر پلیس میگرفت، یعنی فعلا که پلیس ملی است، بس لطکوب صورت میگرفت.